یک سوال مراجعت کردنیم. اگر در یگان کوچه جوانی را میبینیم که دست دختر در دستش است، چی کار کنیم؟ امروز او روز با یک برادر با ماشین آمده ایستاده بودیم در نزد همین حضرت امیرجان. از قسم پسش یک بچه که تاجیک، یک دختری تاجیک همین تا راستا در آغوش گرفتگی و از یکدیگر لذت بردیستند. راستا در پیش حضرت امیرجان، در همون جایی که اطرافش یک 100 تا آدم علا که به دولت چیدگی از پول جمع کردیستند، یک کس همونا را نمیبینه. دوستان عزیزم، شما مردانگیتون ضعیفه، در یک روز 10 بار پیشاب میکنید، ایمنیتتون پسته، گردش خون معتدل نیست، خنکی دارین. دوستان عزیزم، فقط یک خوشخبر برای شما، تنها و تنها محصولات پهلوان از شرکت گیاه درمان شما را کمک میکنه. دوستان عزیزم، وقتی که استعمال کردی کو مردانگی به خود میشوه، گردش خون معتدل میشوه، در یک روز 10-20 بار پیشاب نمیره، خنکی برطرف میشوه، فقط میخری راحت میکنی. اگر شما با این فرمایش دادن خواهید، در زیر همون کامنتاریا پهلوان بنویسید، همین از گیاه درمان شما تماس میگیرد، خلاص گپ همین دوره برای شما دسترس میکنن. باور که استفاده برای راحت میکنی، با رحمت میگوی. خیلی بدبختی هست، خیلی بدبختی هست. امروز اگر جوانای از شما در کوچه میبینین که یک دختر در دستی، مثال گوییم دستش در دست یک بچه است، اگر تو را خدا غیرت داده باشد، همون جوان مثال میتونی که پند موعظه کنی. چگونه که حضرت عمر رضی الله عنه خدا رحمتش کنه، تکو غیرت او را اگر امروز در این جهان ما تقسیم کنند، شاید به همه مردها غیرت او رسد. قدر غیرتی بلند داشتند که در شهر اگر مرد همراه زن یک جا می دیدن، دستی به دست نه، فقط پهلو به پهلو نشستگی یا یک ذره قدم زنان با دره می زدن، یکدیگر را جدا می کردن. میگفتن در کوچه تو زنی اگرچه قانونی او هم که باشی، تو حقوق نداری که در کوچه دست و در دست شوهرت باشد. این ده حقوق نداری، زیرا که این عمل تو با جوانها تاثیر دارد. به این خاطر امروز همون جوانی که اگر گوییم دخترها را در آغوش میگیرد یا دستی او را گرفته یا میانی او را داشته و راه میگردد، وای بیچاره آدم جاهل است، وای عاقبت چه نمیداند. نه این دختر میداند، نه این بچه از عاقبت چون چیزی نمیداند که عاقبت این کار چی میشود. بسیار عاشقا را دیدیم که با خودسوزی و با خودکشی رفتند. بسیار عاشقا را دیدیم که در زندان ها خوابیدند. بسیار عاشقا را دیدیم که گویم که خانه های چند آدمای حلال دیگر را باز حرام کردند. از این خاطر جوان عزیز میتونی که تو را نصیحت کنی، میتونی که وای فیراد زنی، گویی برادر عزیز، همین کوچه ای که ما و شما حرکت داریم و همین نام اسلامی که در تو هست، این زیبنده نیست که تو دست این دختر بیگانه را تو در دست، اگرچه زنت باشد، حتی دست زن تا داشتن این جوان مردی را نشان نمیدهد. بسیار خوب میشد. حدیث پیغمبر است: اذا رأى منکم منکرا فلیغیره بیده. هر وقتای شما یک منکرات میبینین، یک کاری نادرست با چشم دیدین، با دست هاتون تغییر دهید. امروز اگر چی ما اونها را گوییم که با دستمون زده نمیتونیم، لیکن در دوام حدیث حبیب خدا چی گفتند؟ فَإِن لَمْ يَسْتَطِعْ فَبِلِسَانِهِ. اگر با دست ها که شرایطش نباشد، با زبانتون اونها را نصیحت کنید. و این لم یستطع، اگر با زبانتم که نتوانستی، فبقلبه و ذالک اضعف الایمان. با دلت و یا بد ببین، لیکن با دل بد دیدن این نشانه ضعیفی ایمان ما را نشان میدهد. و این خاطر امروز ما میتونیم همون جوان پسرها همش بچه های ما و شما هستند، همون دخترکا همش خواهر و دخترای ما و شما هستند. همونا را میتونیم فریاد زنیم که ای خواهر عزیز، همین عشق بازی تو داری، من تو را به خدا قسم میخورم آینده نداری. تو الک گویم زندگی حلال پاکیزه را دریاب کرده نمیتونی، آینده تو فرزندای سالم و صالح به دنیا آورده نمیتوانی، تو دیگر مادر اساسی شده نمیتوانی. تو در بین چشم اینقدر مردم، در بین مردم آشکارا زنا داری. این زنای دست است، این زنای چشم است. تو داری این از آیندت فکر نمی کنی. اگر وی تو را دشنام دهد،
در هر یک دشنامش 100 ثواب از نزد الله میگیری اگر تو را دشنام دهد. یکی انشاءالله من باوری دارم از بین همین 10 تامین عاشقای بی عقل شاید 1 یا 2 نفر شما را دشنام دهد، لیکن اکثریتش انشاءالله قبول می‌دارند. برای همین انشاءالله شما میتوانید، اونا همش فرزندای ما و شما هستند، حق داریم که اونها را نصیحت کنیم. حضرت امام ابو حنیفه رحمت الله علیه خدا رحمتش کنه در فتواها میگه که اگر با پیش قماربازها گذشتی قماربازها را سلام بده. ببین قماربازی حرام است. وقتی میگه تو سلام میدهی و وقتی که با تو جواب میگرداند، یعنی حداقل 1 لحظه از همین کار حرام دور میشود کو. و این خاطر ما میتونیم که همون را 1 لحظه فریاد زنیم، هر دی اونا را نصیحت کنیم. پدرها و مثال کدام کلانترایی که هستین اونا را دیدن پس دشنامشان نتین، بلکه اونا را فریاد کرده نصیحت کنیم، انشاءالله خوب میشوند. السلام علیکم اکای حاجی میرزا، درباره سلام دادن شرح وسیع دهید. ما یک گروه مخلصان شما از شهر باستانی خوجند هستیم، التماس بسیار ضرور است. این چنین درباره شخصی که قهری میکند با برادرش، انشاءالله من این برادرها قطعا حتی تلفنی صحبت داشتم، جمعه آینده من مفصلا در اطراف سلام دادن، سلام چگونه باید باشد، از جانب کی باشد، چی اجر دارد، انشاءالله صحبت میکنم. السلام علیکم اکای حاجی میرزا، 3 سوال دارم. حضرت ابراهیم یهودی بود یا که نصرانی؟ در آل عمران، سوره آل عمران خداوند ما کان ابراهیم یهودیا ولا نصرانیا، خدا گفت ابراهیم نه یهودی بود نه نصرانی بود، بلکه چی بود؟ کان حنیفا مسلما و ما کان من المشرکین. وای مسلمان بود میگوید، وای خالی از یهودی و نصرانی بود، وای حتی مشرک نبود، وای خلیل خدا بود. حضرت عیسی آدم را زنده میکرد، آیا تلخی جان کندن را و عذاب گور را نقل میکرد یا نمیکرد؟ بله میکرد. همسایه های ما در مگنیتوفون شعر بیت میگذارند، هر خیله در خانه او جین و شیطان داخل میشود یا در خانه ما، این را پره به ما فهمانید. البته در همون خانه هایی که گویم امروز با صداهای بلند مردم آزار میدهند، این بسیارتر در همین سکسی ها وجود دارد، ولی در خانه های محلی الحمدلله که اینا باشه هم کم است. لیکن در سکسی ها میگذری، همین خانه ها در مگنیتوفون ها با تمام آواز گذاشتگی هنگی یک گویم که یک همسایه را میفارد نمیفارد، اون برای او هیچ فرقی ندارد، با تمام آواز همون مگنیتوفون بلند کردگی هست. البته آن خانه ای که از این گونه گویم نغمه و نغامات خالی نباشد، اون خانه را خانه جین و خانه شیطان میگوید، اونجا هیچ وقت ملائکه رحمت داخل نمی شود. افسوس که ما همین مسئولیت گوش و چشم ها را نمیدانیم که خداوند این چشم ها و گوش ها هر کدامش وظیفه دادگی است که اینا امروز محروم ماندن از اجرا کردن گویم وظیفه های خود، از گوش کردن آیت قرآن موعظه، این گوش ها دور ماندن. همین توی هایی که میکنن گویم که بجان میآیم تا ساعت 1 شب و 2 شب و 12 که هیچ حیا و شرم ندارد، هیچ گویم حق یک برادرش پایمال میکند، همینش کفایت نمیکرد که باز با مگنیتوفون ها گویم گوشی مردم میبرین. شما حق دارین رفته همون همسایه رو تق تق کنین، برارین بگو بگذار بیار زن تا گودک تا دخترات همه تا جمع که در همین خانه بیمان، همین مردک او دیگر رقص و بازی کردن، تریزات بپوش، ما در لازم نیست. شما حق دارین اینده. السلام علیکم اکای داملا حاجی میرزا، اگر در بالای قبر یک زیباگی که همگی 150 سامانی را تشکیل دهد، آیا جایز هست یا نیست؟ بالاهای قبر ما چند بار گفته بودیم که باید که زیباگی نداشته باشند، بالاهای قبر باید گچکاری نداشته باشند، بالاهای قبر باید عمارت نداشته باشند. فقط که این در صحیح بخاری وجود دارد،
حضرت عثمان ابن مزعون یکی از صحابه های پیغمبر خدا وقتی از دنیا گذشتن، حبیب خدا یکی از صحابه ها را گفت که بالای قبر ایشان دا بیار یک سنگ بگذار. وقتی میگوید این صحابه پیغمبر رفتن اون سنگ برداشتن نتوانستن، حبیب خدا خودشون رفتن، سنگ که خیلی کلام بود، حدیث خیلی طولانی است، من همون جایی که با همین سوال گویا مناسب است میگویم، همون سنگ برداشتن آورده در راست سر همین حضرت عثمان ابن مزعون گذاشتن و گفتن این نشانه هست از برادر ما عثمان ابن مزعون و اهل عیالم را در پهلوی این حضرت عثمان ابن مزعون دفن میکنم. گفتن حبیب خدا و این خاطر ما میتونیم که یک سنگ که در او حتی نوشتجات نباشد، سنگ خالی باشد، آورده و در بالای قبر گذاریم، این بهترین صورتش انا همین است. از این رشاتکه و از این گویم چوکاری ها و از این عمارت هایی که بالای قبر میکنیم، اینها را در اسلام رخصت نیست، اینها را بلکه از جمله اسرافیات میگویند. خب همین سوال آخرانه میخوانم. السلام علیکم اکای حاجی گرامی داملا حاجی مرزا، به یگان وصف و تعریف شما برای مردم شریف کلاب نعمت ارزنده اید اگر این مردم این را فهمد. من تکسیس یا مسافرکش در شهر دوشنبه ام، بسیار وقت کارهایم بیقرار بود، پیش فالبین و کتابکشا و خار و نعل و هر گونه نوشتجات ها را با خود داشتم، ولی که روز به من کسیت دادن از شما را گوش کردم بسیار خوشم آمد. مرا پس از نمازهای شب خواندم و خدا را همیشه زاره کردم، همه کارهایم بهترین شد، لیکن باز میخواهم که به چی کار دست زنم که خدا مرا از چشم بدبین ها و دشمن ها نگه دارد. خدا را زاره میکنم که 10 سال حیاتی مرا به شما دهد که خدمت شما ضرور و بسیار است. خدا عمر خودت به خودت نصیب بگردانه. خب این برادر ما خیلی برادری گویم یک زمان جهالت گذرانیدن و باز به یک زمان خیلی بهبودی آمدن که فالبین و کتابکشا و خار و نعل و گویم هر گونه شرکیات در چنگ میزد، فکر میکرده است که کارام همین ها در کشایش پیدا میکند، از روز نماز تهجد میخواند، از روز خدا را زاره میکند، بهبودی در حیاتش پیدا شده است. باز میخواهد که برای چی چشم دشمن ها و چشم سحرگرها نجات یابم چیکار کنم. اینجا در من یک حدیث را برای شما میخوانم که از عبدالله ابن خبیب است. حضرت میگوید که حبیب خدا برای من گفتند اقرا قل هو الله احد و معوذتین 3 مرات حین تمسی و حین تصبح. حبیب خدا گفتند، میگوید حضرت عبدالله ابن خبیب میگوید حبیب خدا مرا گفتند 3 بار سوره اخلاص بخوان، قل هو الله احد، 3 بار سوره فلق، 3 بار سوره ناس بخوان، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس، 3 بار بخوان و چیکار کن هر بیگاهی و هر سحر و اینها را در دستت با یک شمالی عادی، یک شمالی گوییم که ساده با دستات پوف انداز و این در بدنت بمال. گفتن همین تو را از همه چیز نگه می‌دارد. این بهترین گوییم نجاتی که برای ما و شما لازم باشد. خوانین سوره اخلاص، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس 3 باری در دستاتون دمید و در تمام بدنتون مالید. انشاءالله در حدیث چی گفت حبیب خدا؟ تکفیک من کل شیء، کفایت میکنه تو را از همه چیز. این حدیثی صحیح است، هم ابو داود روایت کرده است، هم ترمذی روایت کردند و این خاطر بهترین صورتش دادرای عزیز ان همین است. حضرت عثمان چی گفتند؟ ما من عبد یقول فی صباح کل یوم و مساء کل لیلة بسم الله الذی لا یضر مع اسمه شیء و هو السمیع العلیم 3 مرات الا لم یضره شیء، رواه ابو داود و ترمذی. انا اینم اگر شما بسم الله الذی لا یضر مع اسمه شیء و هو السمیع العلیم، انا امینم 3 بار اگر خوانین و در بدنتون دم اندازین، این شما را از همه جادو و از همه کارهایی که بند کردگن همش انشاءالله
دور می شود و کارهای شما کشاده می شود. این از بهترین طبابت برای همه ما و شما بندگان خدا. انشاءالله سحر که خیستی همین سه باری بخوان، در دستان بدمین، در تمام بدنتان مالین. شبم که خواب کردنی شدین انا همین ها را در دستاتان خوانین، در بدنتان مالین. از ضرر جین، از هر ضررهایی که خداوند دارد خدا شما را نجات میدهد. دیگر نه نل بکاو، نه خار بکاو، نه قلنفر بیارو، نه گویم فلان و فلان. اینا هیچ حاجت به اینها نیست دادرای عزیز. اینا هیچ کدامش کشایش و بلا را دور میکردگی نیستند. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. السلام حاجی مرزا، از نام یک اپه اسلامی شما از معاش نفقم هدیه شما را خدای تعالی دائما نگهبان باشد. آمین. خدای مهربان این خواهد یا اپه ما 5 سومانی روان کردن هدیه که در حقشان دعا کنیم از نفقه شان بوده است. خدای مهربان این اپه اسلامی را باز هم توفیقش زیاد و عمرش دراز و خدا از همه آفت ها نگهش دارد و بهترین مادرش بگرداند. آمین و رب العالمین. خب یک برادر از وحدت اینجا یک مبلغ آوردن از جنازه ایشان مرزا. اینجا دا باز یک مبلغ دیگر آوردن. یک برادر الحال باز یک مبلغ دیگر دادن که در حقم دعا کنید. گفتن مادری مراد از سوخاز انگورباغ که نام شما گرفته بودیم در حقشون گفتن دعا کنید. خب اپای مای کلان از پراتاپاپو یک مبلغ روان کردن. خب یک گروه زنها و چند نفر برادران اینجا در آرزو، خب از 9 میکرارن عبیدالله از خیرمن، پسری استاد سلطان دولت از قاریا در مسجد خدمت کردند. دیروز خیلی یک گروه زنها و این برادرمان آرزو و عبیدالله و همین مسجد همه را بیرون برآورده بودند، تازه کردند، روفتند برای ما و شما که در گویم به یگان گرد و چنگ نماز ما نخوانیم. در حق آنهایی که در محله برای برق خدمت کردند. خب سنگ و عبدالله در حق پدرش یک مبلغ دادن دعا کنید. فروخ برادر مادر و پدرش گفته در حقشان دعا کنید. بابای استاد شریف مهمان بوده است، اینجا یک مبلغ دادن در حقشان دعا کنید. در حق آنهایی که در ساختمان مسجد کار میکنن و در صندوق خیریه صدقه میکنن. و اینجا یک برادر دیگر با نام عبدالله هم یک مبلغ روان کردن که در حق من دعا کنید. انشاءالله همیشه ما در حق این برادرها دعا کننده هستیم. خدای مهربان این خیر احسان هاشون قبول بگرداند و خداوند به این مبلغ هایی که روان میکنن برای آبادی این مسجد، خداوند بهترین کوشک ها را در جنت خدا برای اینها آماده بگرداند، عمر دراز و خاتمه بخیر نصیب شان بگرداند. آمین و رب العالمین. روز یک شنبه خدا خواسته باشد از ساعت های 8:30 تا 9 عید قربان میخوانیم. پیش از عید قربان آمدن باز همان غسل کردن، خب لباس های تازه را پوشیدن و چیزی نخوردن تا عید قربان که اگر نگذرانیم ما و شما چیزی خوردن نمیتوانیم. بعد عید قربان انشاءالله ادا کردیم، بعد رفته چیکار میکنیم؟ از خوراک چیزی میخوریم، خوشبویی ها استفاده میبریم و بعد عید قربان رفته قربانی هامون ذبح میکنیم. پیش از عید قربان قربانی را ذبح کردن جایز نیست. و تکبیر و تشریق کی میشه؟ تکبیر و تشریق از فردا از سحر تکبیرها را بعد نماز گوین. پس 23 نماز تکبیر و تشریق واجب است گفتنش. اینا فراموش نکنید که همون تکبیر و تشریق الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله والله اکبر الله اکبر ولله الحمد. امام میگوید نمیگوید باید که اگر امام فراموش کرد شما به یادش بیارین، امام اگر نخوان شما خودتان خوانین که این وظیفه همه ما و شما خواندنش واجب است. یک بار پس هر یک نماز 23 نماز، روز شنبه، یک شنبه، دوشنبه، سه شنبه 20 نماز، روز چهارشنبه تا نماز عصر ما و شما این تکبیر و تشریق میگوییم.
پس هر یک نماز فرض، همین نماز فرض که خواندیم الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله والله اکبر الله اکبر ولله الحمد، اینا انشاءالله ما و شما میگوییم. اینا ثوابش من روز عید خدا خواسته باشد برای شما باز زنده و سلامت باشم میرسانم. خب عید قربان